به نام خداوند بخشاینده و بخشایشگر، هموطنان نهایت عزیز و مهربانم، السلام علیکم، وقتتان بخیر باشه. شما را زیاد خوش آمدید میگم به برنامه خودتان اکسیژن. آرزو میکنم خوب باشین، صحتمند باشین و لباس عافیت الهی بر تن داشته باشین و ماه مبارک رمضان البته روزهایش به خیر و به خوبی سپری شود. از دعای خیرتان، از دعای نیکتان هیچ کس را فراموش نکنین و ماه پرفیض و پربرکت رمضان یک ماهی است که ساعتش، روزهایش نسبت به دیگر ماه ها و نسبت به دیگر روزها خیلی برتر است. پس بیایم که کارهای خیر را در این ماه پرفیض و پربرکت فراموش نکنیم، دست یک همنوع خود را بگیریم، دست یک نیازمند را بگیریم تا اینکه خداوند بزرگ و منان از ما راضی باشه. امروز هم ما بخشای بسیار جالب و متفاوت را در برنامه اکسیژن انتخاب کردیم که تا آخرین لحظات تقدیمتان میشه. بیاین که از بخش وزیت شروع بکنیم. امروز قرار است در رابطه با تاثیر روزداری خانمای باردار و همچنان زنان شیرده صحبتای داشته باشیم. اینکه خانمایی که روزه میگیرن، اگر باردار هستن یا هم شیرده هستن، با کدام شرایط و اصول باید روزه بگیرن و کدام خانما نباید روزه بگیرن. و همچنان بخش تحقیق هم داریم. دانشمندان قرار است یک درمان جدید از سرطان را توسط تخلیه زباله ها یا کثافات سلول های بدن با وجود بیارن یا یک درمان جدید را ایجاد بکنن. و همچنان بخش اسرار سلامتی ما امروز قرار است در رابطه به اسرار آرایش کردن براتون بگویم. ما کسایی را میشناسیم، حتی خود ما، که هر روز مکررن از آرایش استفاده میکنیم، از میکاپ ها، از پودر گرفته تا لپسیلین و همه موارد. این آرایش را که ما میکنیم واقعا چقدر میتونه آسیب جدی یا بزرگ یا یک خطر بسیار بزرگ به جلد ما باشه. پس منتظر بخش اسرار سلامتی هم باشین. ما امروز بخش پیراپزشکی هم داریم دوستای خوب ما. بعضی اوقات بعضی خانما دچار مچ خوردگی بجلک پا میشن، مثلا بوتای کوری بلند استفاده میکنیم و پاهای ما مچ میخوره، دفتن به این شکل میفتیم، یا هم یک اتفاق دیگه میفته، یا اثر زینا میریم و دفتن میفتیم. این تمام اتفاقاتی است که نه تنها به یک خانم رخ میده، بلکه به آقایان و به کودکا و کسایی که سنشان بزرگتر هستن هم برشان رخ میده. امروز قرار است در رابطه با مچخوردگی بجلک پا و همچنان حرکات را براتان دکتر صاحب اجرا بکنن که با استفاده از این حرکات مچخوردگی بجلک پایتان برطرف شود. دوستان خوب و هموطنان نهایت عزیز و مهربانم، امروز هم یا این هفته ما در برنامه اکسیژن بخش تندرستی داریم. ما معمولا خانواده ها به این فکر هستن باید غذاهایی را از طرف سحری یا هم در افطار نوشیجان بکنیم که ما را در جریان روز تشنه نسازه. مثلا تربوز نوشیجان میکنیم، مثلا خلاصه غذاهایی را میخوریم که باید از طرف روز تشنه نشیم. به می دلیل خواستم این هفته در بخش تندرستی برتان غذاهایی را لیست بکنم و دربارش برتان معلومات بدم که در ماه مبارک رمضان با خوردنش ما تشنه نمیشیم. یام از داشتای این هفته ما. پس تا آخرین لحظات برنامه در کنار ما باشین. ولی دوستای عزیز، همونطور که برتان الهام بخش بازدید طبی را داده بودم که این هفته تحقیق دانشمندای را براتان میگم که بیشتر دانشمندان در حال تکمیل کردن این تحقیق هستند و میخواین درمان سرطان را با یک شیوه جدید داشته باشند که شیوهشان از طریق تخلیه سیستم زباله های سلولی بدن است. دانشمندان، گروهی از دانشمندان یا محققین به صورت کلی در حال تکمیل کردن این تحقیق هستند و میخواین که سلولهای سرطانی را در بدن با استفاده از تخلیه سلولهای زباله ها یا کثافات بدن از بین ببرند. البته این در حال حاضر برخی از داروها یا از بعضی از داروها و ادویجاتی که استفاده میکنن و خواستن در این تحقیق نتیجه مثبت داشته باشه، به نتیجه تا یک اندازه مثبت دست پیدا کردن و گفتن ما به این باور هستیم که این نتایج مثبت در دوره های بعدی تحقیقات ما خیلی اثر بخش واقع شوه و تأثیرات مثبت را روی مریضای سرطانی و یا بیماران سرطانی داشته باشه. 15 محقق البته در این تحقیق نقش دارند که با کمک 9 میلیون پوندی خیرین مؤسسه تحقیقاتی سرطانی لندن راه اندازی شده و قرار است روی همین موضوع همشان فعالیت‌های را انجام بدن. پروفسور یان کالینز که قرار است ریاست تحقیق خودش به عهده بگیره، میگه بسیاری از داروهای جدیدی که ما استفاده می‌کنیم روی پروتئین‌های مضر
در سلول های سرطانی شخص تاثیر میکنن و زمانی که روی پروتین های سرطانی شخص تاثیر کرد و باعث میشه که رشد نکنه پروتین ها و برعکس همون سلول های سرطانی که در بدن یا در وجود یک شخص ریشه زده و به صورت خرچنگ است را از بین ببره. و گفتن این تکنیک جدیدی که ما استفاده کردیم کاملا یک تکنیک تازه و جدید است و در ادامه صحبت هایش همچنان گفته که سلول های ما تکنیک های بسیار موثره به خاطر از بین بردن پروتین های مضر در بدن یک شخص ایجاد میکنه. این تحقیق یک بخشی از سازوکار زندگی هر فرد است و با وجود از اینکه تخریب بعضی از پروتین ها را این داروها یا این تحقیق در وجود یک شخص مهیا میسازه و باعث میشه که اما تعداد پروتین های مضر را در بدن شخصی که مبتلا به سرطان است تشخیص میده. مثلا خیلی واضح و آشکارا مشخص میسازه که این پروتین در این قسمت از سلول های بدن باعث میشه که به بدن یک فرد ضرر برسانه یا این سلول سرطانی است و نظر به امی دارو محققان تعیین میکنن و پروتین های سرطانی را تشخیص میدن و همچنان خیلی واضح و آشکارا تومورای سرطانی را تشخیص میتن، شناسایی میکنن و در کنار از او یکی از نمونه های این تحقیق به صورت اولیه اگر برتان یادآور شویم توسط داروی لینالیدومید است که به کار رفته شده البته به سرطان خون میلوما که ظاهرا کیفیت خیلی خوب داشته و بیمار و همچنان بیمار هم راضی بوده از این کیفیت و تا حد تانسته وضعیت بیمار رو به بهبود ببره و آقای کالینیز به این باور است که مولکولایی که در توسعه سرطان نقش داره گفتن میتونه توسط استفاده از داروها ما این مولکول ها را از بدن یک شخص برطرف بسازیم. مثلا از دارویی که به خاطر از بین بردن سرطان سیدیه یا سینه خانما استفاده کردن میگن در تخریب و تجزیه هورمون گیرنده های استروژن میتونه خیلی موثر باشه و تاثیر مثبت داشته باشه. البته این دارو قسمی است که تمام حرکات یا تحرک مهم داروهای پروتئینی سرطان سیدیه را از بین میبره، مهار میکنه و تحت کنترل میگیره و در واقع ما گفتم میتونیم که با این کارش اما سیستم رشد بعضی از سلول های سرطانی را غیر فعال میسازه و اجازه میتونه که رشد بکنه. دکتر کالینز همچنان در جریان تحقیقاتش میگه که ما در حال حاضر توجه زیاد روی از این تحقیق داریم و میخوایم نتایج مثبت را هر روز نسبت به روزهای قبل به دست بیاریم. با این حال گفتم ما امیدوار هستیم که از این تکنیک به خاطر ساخت و ساز انواعی از داروها استفاده بکنیم، از تکنیک های خیلی یا از روش های خیلی تازه و بارز تا اینکه هم بتونیم داروها را به خاطر رفع سرطان به وجود بیاریم و هم بتونیم دست باز داشته باشیم در قسمت درمان بسیاری از بیماری ها بخصوص سرطان. بله هموطنان عزیز، همطور که در شروع برتان یادآور شده بودم ای که امروز در بخش وزت قرار است در رابطه به شرایط روزی از خانمای باردار یا شیرده صحبت های داشته باشیم. معمولا بعضی از خانما از من سوال پرسیده بودن که ما در ماه سوم یا چهارم یا حتی نهم بارداری قرار دارم و نمیفهمم که روزه بگیرم یا نه و این روزه گرفتن چقدر میتونه تاثیر منفی روی خودم و جنینم داشته باشه. همون قسم هر بخش بعضی از شرایط را میخواید که ما با تطبیق کردن با رعایت کردن این شرایط میتونیم کار خود را به درستی انجام بدیم. دین مبین اسلام هم دین سخت نیست و در آیات مبارک مکررن یادآور شدن کسایی که توان گرفتن روزه را ندارن یا گرفتن روزه برشان سخت و طاقت فرساست بدیل از او میشه که کفاره بپردازن به کسایی که مسکین هستن و یتیم هستن که افرادی که مسن هستن، پیر هستن و همون قسم زنای شیرده و باردار هم دمی جمع هستن و ما خواستیم امروز دعوت بکنیم دکتر صاحب پلوشه توخی یوسف زایره همکار همیشگی ما را متخصص نسای ولادی و در رابطه با تاثیر روزه روی زنان باردار صحبت های داشته باشیم. خیلی خوش آمدین دکتر صاحب، وقتتان بخیر، رمضانتان مبارک. تشکر، زنده باشین. همچنان سلام های مره خدمت تمام بینده های عزیز و همچنان کاربنده های تلویزیون آرزو تقدیم است و یک روز خوش و یک ماه مبارک خوش بر کل
هموطنان خود تقاضا کنید. سلامت باشین. روزای ماه مبارک رمضان چطور سفری میشه دکتر صاحب؟ الله شکر است، ماه بسیار مبارک پر فیض و برکت است و یک ذره هوا نسبتا نوده روزا کم گرم شده دیگه، ان شاء الله که بخیر باشه. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. دکتر صاحب، در شروع در رابطه با تاثیر ماه مبارک رمضان یا تاثیر روزداری روی خود یک زن باردار و روی جنینش بدانیم. خانمی که روزه میگیره چقدر میتونه تاثیر مثبت یا هم منفی روی جنینش و خودش داشته باشه؟ بسیار خوب. قسمی که ما شما در جریان هستیم یا کل مردم ما در جریان هستن، بر توجه کلگی نسبت به خانم حامله زیادتر است و همچنین خانم شیرده. بله. در این قسمت، در قسمت غذا، در قسمت غذای تمام مردم ما باید گفته شوه که هر شخص مکلف است، چون ماه مبارک رمضان است، که غذای درست یا یک چیز بایستان به خاطر افطاریش یک چیز درست تهیه کنه، باید سرخ شده نباشه، غذاهایی باشه که تو برای معده‌اش مضر نباشه. در اون قسم همچنان چی که خانمای باردار باشن یا چی که خانمای شیرده بر تمام مردم، اما در خط اول ما شما خانمای شیرده و خانمای باردار و اطفال اشخاص مسن قرار دارن که باید قسمت غذای خود توجه زیادتر داشته باشن و غذاهای را اینا بگیرن. باید از غذاهای نرم باشه، غذاهایی که مخرش نباشه، چون معده خالی می باشه. یک مثلا بعضی کسا بسیار علاقمند به مرچ و تندی و ترشی چیزهای سرخ کرده دارن که متاسفانه که چیزها بسیار خوش کلگی می کلگی دوست داره که بخوره، اما باعث میشه که بله ضرر بسیار زیاد و خصوصا بر خانم حامل بسیار مضر است که باید از چیزهای نرم و سرخ کرده نباشه، البته از چیز استفاده کنن تا بتونن که به روزی خود ادامه بدن. بله، باز به خصوص خانمایی که در ماهای اول و دوم و سوم هستن، به خصوص خانمایی که ببخشید گپ شما را گفتم، به خصوص خانمایی که در ماه اول و دوم هستن، اینا در ابتدا یک دلبتی بسیار خراب می داشته باشن که با وجود که روزام نباشه، ما برای توسنه که از چیزای بخارش استفاده نکنن، سرخ کرده و بریان شده یا مثلا ترشی باب یا چیزای تند تیز استفاده نکنن، چون معده بسیار اساس می باشه. از لحاظ دلبتی زیاد می داشته باشن، اینا دلبتی شده ایواز که خوب شد دیگه زیادتر میشه، تهوع استفراغشان زیاد میشه. از لحاظ باید خانمایی که در ماه اول دوم هستن قرار دارن و هم تحت نظر یک دکترشان قرار داشته باشن، در صورتی که خانم یک توانایی رو به خود ببینه میتونه که اینا روزه بگیرن، میتونه که اجازه دارن که روزه، در صورتی که دکترش برش نظر بده. اگر خدای نخواسته ما خانم داشته باشیم یا مثلا تو مریضای ما داریم که بسیار دلبدی شدید داشته باشن که اینا بدون ماه مبارک رمضان یا بسیار برای زندگی مشکل است، می سه ماه دو ماه سه ماه اول باز چی که خواسته که اینا بتونن روزه بگیرن، برای از خاطر از لحاظ باز برای بعضیشون بسیار زیاد مشکل میشه دیگه، و استفراغ و دلبدیشون زیادتر میشه. دکتر صاحب، بله بسیار ببخشید که عرفتون قطع میکنم، یعنی در سه ماه اول بارداری هیچ کدام مانعی نیست که یک زن باردار روزه بگیره یا نگیره، نظر به توانمندی خودش؟ از نگاه تشکل جنین فکر نمیکنین کدام ضرر به خود جنین میشه؟ فقط اگر اوت یک چیز میبود، شاید از نظر اسلام خداوند پاک همه چیز شکر توضیح کده، بسیار مفصل همه چیز گفته شده، از نظر شریعت شاید میگه که اجازه نیست مثلا، یا مثلا مکروه است، یا مثلا اجازه نداره که خانم، اما چون اسلام اجازه داده مشکل نداره، خداوند پاک از ما که بزرگتر است و همه چیز خدای پاک بزرگ، کل قانونش قانونی است که بر تمام قاعده و قانون منظم داره و تمام مردم گفته شده. اما بعضی کسا است که مشکل داره، استثناء است، بعضی کسایی که اصلا خانم هستن که بسیار دلبدی شدید داره، گفتم قبل گفتم بیشتر ما که دلبدی بسیار شدید دارن، اینا نمیتونن که اما زندگی عادی روزمره خود پیش برن، چه خواسته که اینا روزه بگیرن. یکی و دوم دیگه، بعضی خانم‌ها هستن که بسیار ضعیف میباشن، بی حد ضعیف هستن، که تا به اصطلاح عامیانه هم تو که بین مردم رواج است میگه بینیش بگیر نفسش میبره واقعا. اما تو اکسس بله. از اون لحاظ خانم‌ها رو ما اجازه نمیدیم مثلا که برشان روزه بگیرن، چرا که یک خود عمل کرده نمیتونه، یک طفل عمل کرده. بعضی خانم‌ها متاسفانه بخشین که اگه بسیار مهمه که یادم نره، بعضی خانم‌ها از جریان از اینکه طفل دعوت نشون است، یک طفل دیگه هم شیر میدن بدبختانه، یک طفل شیر میتن، یکی دعوت نشون است، یک خود سه نفر دیگه هیچ الان نه بسیار یک دیگه روزگار و شخص بسیار مشکل است. یا به نوع بس شکل سیالی و شریکی روزه را هم تو جور کردن که میگن ما را مردم بد نگوین، با وجودی که خیلی مشکلات دارن. بازم باید که او را متوجهش باشن، به ساعت خود، به ساعت طفلشان، خدای نخواسته باعث از این نشه که مثلا خدای نخواسته گپ بیشتر شما که به جنین نقص برسن، یا خدای نخواسته کدام طفل ناقص به دنیا بیاره، یا طفلی که مثلا سوء شکل باشه. از اون لحاظ نظر به تکلیفش، نظر به توانایی خود خانم، یا نظر به توانایی مریض، باید روزه بگیره اگر توانایی داشته، نگه با در نظر داشته مشوره با دکترش. و همچنان دکتر صاحب، بخاطر از اینکه جنینی که در بطن یک مادر است یا یک خانم باردار است باید رشد بکنه، و دلیل رشد ازی بدون شک مراقب تغذیه بودن، از اینکه کدام غذا، بله تغذیه درست، کدام غذا استفاده میکنه یک خانم. پس در 24 ساعت یک خانم باردار به چه مقدار آب یا غذا نیاز داره؟ بسیار خوب. در 24 ساعت یک خانم باردار باید 8 تا 12 کیلو آب بگیره، مایات باید بگیره. بر تمام مردم لازم است، خصوصا باز اگر هوا گرم شه
خصوصا محیط مزار شریف بسیار گرم است، مایات زیاد باید بیره، اوای زیاد بیره. به تمام خانمای باردار توصیه میکنیم با چی در ماه اول دوم باشه یا ماه سوم باشه یا مثلا ماه آخر باشه باید مایات زیاد بیرن. و بجز از خانمایی که مثلا اول گفته نمیتونیم، مثلا بعضی کسایی هست که بسیار او طفلشون زیاد است و بخش دیگه از خانم هستن، اما در غیر از او به تمام مریض توصیه میکنیم مایات زیاد بیرن و از 8 تا 12 گلاس آب میتونن بگیرن و غذاهایی که باید اینا بگیرن به وعده های غذایی به حساب وعده هایی که 3-4 وعده بتارن. مثلا یکی غذایی است که شما 3 وعده غذا کل مردم به صورت عام عموم است میگیرن. یکی خانم های حامله یا خانم های شیرده یا مثلا کسایی که ناتوان هستن باید، چون وجود از نیاز جذبش کم است، میتیشون مشکل داره، مثلا اینا نمیتونن خود کفا نیستن. از اون لحاظ اینا میتونن که با 4 وعده 5 وعده اینا غذا بگیرن تا غذاهای سهل لازم ساده، البته بسیار هم تو نرم غذای نباشه که باعث ازی باشه که بسیار ثقیل باشه که اینا هضم کردن نتونن، دوباره خودن خاصه میتیشون خاصه یک سلامندشون بده. از اون لحاظ باید وعده غذایشون زیاتر باشه و غذاهای ساده است. بله نرم. پس دکتر صاحب میتونیم بگوییم که روزه خانم باردار میتونه باعث کم شدن مایع امنیتیک شوه یا به جنین 100% میتونیم گفتن. بله. در صورت که بازم گفتم توانایی خانم نظر به توانایی مریض میبینیم، در صورت که مریض ما مشکل داشته باشه او طفلش در خطر باشه ما برشان توصیه میکنیم، میگیم خیر است، خدای پاک قدر ظلم نکرد، خدا ناقص خداوند مهربان است، برشان توصیه میکنیم، میگیم که شما میتونید که مثلا امیر بعدن بگیرین غذای تر امیر بعد از اون که ساعت مشغول شد خیلی راحت میتونن بگیرن، شما قرضی تن بگیرین مشکل نداره. از اون لحاظ دیگه برای خانما توصیه میکنیم و خانمایی که طفلشان اوش کم است باید اینا روزه نگیرن، باید از مایات زیاد استفاده کنن تا که بتونن طفل سالم به دنیا بیارن. این هم یک مکلفت یک مادر است که یک طفل سالم به دنیا میاره، این هم یک کلان خدمت است، میتونن اینا بعدن بله روزه قضیشون. بله گنگ دکتر صاحب، در رابطه با محدودیت های روزه زنان باردار یک اشاره داشته باشین. بسیار خوب، قسمی که قبلا گفتم نظر به توانایی خانم دیده میشه، خانم باردار، اما گفتم در صورتی که مثلا خانم در خطر مواجه باشه او طفلش کم باشه، طفلش خدا نخواسته سوی تغذیه باشه یا طفل کم وزن باشه، ما بر خانم توصیه میکنیم. یا مثلا خانمای کم خون رو ببخشید که گفت بسیار عمدی است، مهم است که خانم ها چون در جریان همین عادت موار منسکی بشن اینا کم خون میباشن، باز اینا وقتی که حمل میگیرن یا مثلا یک سقط میداشته باشن یا خون یک نقصان میداشته باشن، طفل نقصان میکنه خون ریزی زیاد میداشته باشن، اینا کم خون میباشن یا انیمیک میباشن، باز اینا دیابت داره بسیاری از خانم ها، یا مثلا بعضی مشکلات معده دارن ببخشید، اسپویلر زیاد از بین مردم ما متاسفانه که اینا باعث میشه که مریض کم خون شوه، چرا که نمیتونه غذای خود درست گرفته و جذب نمیشه. از اون لحاظ اینا کم خون میشن، وقتی کم خون شدن باز اینا در عین زمان مثلا عمل میگیرن، وقتی که عمل گرفتن طبعاً دیگر که وقتی که مادر صحتمند نبود طفل سالم به دنیا آورده نمیکرد. از اون لحاظ باید مادرها متوجه باشن به قسمت تغذیه خود، در قسمت خونشان، در قسمت که هر چقدر مادر خون کافی داشته باشد بتونه که یک طفل صحتمند به دنیا بره، یا مثلا خدای نخواسته همی مشکلاتی که سوی اشکال میاد سوی شکل طفل ها، مثلا قلب سوراخ یا مثلا لبچاک کامچاک نمی از کم خونی میتونه باشه بر طفل به دنیا به وجود می بخشه. به این لحاظ دیگر مادرها متوجه ساعت خود باشن، اگر میتونن تواناییش دارن میتونن که اینا روزه بگیرن، اگر در خود وجود یا تواناییش نمیبینن یا مثلا ضعیف هستن یا فشار پایین دارن یا مثلا طفلشان در خطر است، به اول لحاظ باز ما میگیم که خیر است مشکل نداره، اینا روز میتونن روزای قرضی خود بگیرن. بله واقعا. بله. و همچنان در مورد خانمای شیرده نظر شما چی است؟ مثلا از کدام سنین طفلشان از چند ماهگی به بعد میتونن روزه بگیرن؟ مثلا یک کسی گفته که طفل من 6 ماه است و من روزه میگیرم، گفته چقدر میتونه باعث کم شدن شیر من شود؟ بسیار خوب، این مشکل زراجان که بعد از این بعض مادرها طلاقه من دستن مثلا طفلشان زیاد شیر بدن. بله. یا بعض طفل هاست که بسیار هیچ غیر از شیر مادر چیز دیگر استفاده نمیکنه، مثلا هر چی برش میتونه اونو نمیگیره، باید مادرها بعد از اینکه 4 ماه میشه طفلکشان مثلا غذای متمم برشان توصیه کنه، مثلا سریلاک میتونن بتن شیر دیگه استفاده میتونن که بعد ازشون طفل زیاد شیر به شیر نیاز داره. از لحاظ باز وقتی که ماه مبارک رمضان میباشه دای وقت مادر چون انرژیش کم میشه وجودش ضعیف میشه کلگی توان، خب ماه مبارک رمضان تاثیرات خود داره بالای وجود انسان و چون یک مادر شیرده باشه با یک طفل خروزه نمیگیره، طفل من از مادر استفاده میکنه، به اول لحاظ ما میگیم مثلا مادرها باید مایات زیاد بگیرن در وقت جریان از در وجود از اینکه مایات میگیرن باید به غذا یک غذای متمم در پالی شیر خود به طفل خود بتن، مثلا شیر خشک تاست بتن که استفاده کنن یا سریلاک یا مثلا غذای بسیار نرم و خوب تازه. البته همیشه به مادرها توصیه کردیم که وقتی که طفل شما غذا میدین باید از غذای نرم، غذای ساده و همچنان تازه،
تو خدای نخواسته مثلا غذای شب مونده این چیزا باعث میشه که باز خدا نخواسته به طفلشان مشکل پیدا شود یا غذای بسیار ثقیل غذای نرم میتونن که اینا استفاده کنن یا بعض غذاها پخته میکنن مثلا شروع برنج یا مثلا برنج و یا مثلا سوپ ترکاری یک چیز جور میکنن به طفلشان او بسیار خوب است برشان که به طفل بتن کتاب بتن کمک شود پولی از اینکه یک مادر که روزه داشته باشه برای طفل مادر یک کار بله بسیار خانم ها سوال پرسیده بودن دکتر صاحب که میگفتن ما که روزه میگیریم در ماه مبارک رمضان دچار یک نوع سردردی میشیم علتش چی است ممکن علتش در اثر نخوردن آب یا بعض غذاها بوده پس از کدام غذاها گفتن ما در افطار یا در سحری استفاده بکنیم علتش خامی است که مثلا چون کلگی مشکل بعض وقتا مثلا مشکل معده میتونه که باعث سردردی شه چون معده خالی میشه سردرد میشن یا مثلا گلوکوز خونشان پایین میاد مغز سردردی پیدا میشه یا فشار پایین میشه این کلش علتا زیاد میتونه باشه این باعث میشه مثلا یک خانمی که چون شیردی باشه یا یک خانمی که حامله باشه یا یک خانمی که ضعیف باشه هم تیسس باشه دیگه اینو میتونن از غذاهای برات قبلا بر ویندای عزیز گفتیم که غذای سرخ شده نباشه بله. غذایی که مثلا ساده باشه خصوصا در وقتی که افطار میکنن از یک سوپ استفاده کنن از یک چیز نرم دفتر مثلا او یخ استفاده کنن چیزای سرخ کده گفتم من چه خوشبختانه بود بدبختانه که کلگی دوست داره مثلا از پکاور استفاده کنه مثلا از بولونی استفاده کنه زیاد مروج است خانم این چیز است که برای کل ما شما مضر است و چی خاصه که خانم عامله باشه یا خانم شیردی یا یک خانم ضعیف باشه باید از چیزای نرم استفاده کنن تا بتونه معده آماده شوه چیزای نرم تا برای غذای بعدی مثلا بعضی که افطاری میگیرن باز بتونن غذای دیگر رو به تعقیبش بگیرن و آمادگی داشته باشن معده آمادگی داشته باشه اگر خدای نخواسته دفعه این ترشی بخیره و چیزای تند تیز سرخ کرده بگیره باز معده دیگه اصلا یک حساسیت نشون میده پروسه از اون بر هم میخوره دیگه بله حتی باعث دلجوشی های خانمایی بود در قسمت قبلا هم گفتیم قسمت اول برنامه گفتیم که مثلا مایات چقدر بگیرن گرفتن مایات زیاد در قسمت عزم غذا در قسمت مثلا پروسه جذب غذا در قسمت نیم سرکولیشن غذا یعنی دوران غذا در وجود بسیار کمک میکنه که برای یک خانم معامله بسیار مهم است خصوصا قبضیت بر خانم ها بسیار مشکل زاست که باید خانم ها کوشش کنند در جریان حاملگی چون وجود ناتوان میشه یا در جریان بارداری در جریان که ولادت میکنن کوشش کنند که اینا قبضیت نداشته باشن که قبضیت بسیار یک مرض مهلک و خراب است که آینده بسیار مشکلات خاص به مرض واقعا دکتر صاحب در پایان هم توصیه های شما را میشنویم به همه خانم ها بخصوص به خانم های باردار و خانم های شیرده توصیه تان چی است؟ بهترین چیز برای خانمای باردار و خانمای شیردی من می توصیه میکنم اول خو اینا باید که توانایی خود در روزه بگیرن یک گپ و گپ دوم مامی است که اینا میتونن از چیزای نرم ترکاری با سوپ ترکاری سرخ کرده بیرون شده هیچ اصلا لازم نیست در تمام شاید از تمام صفحات اجتماعی یا مثلا کتاب ها یا مثلا خودشان اطلاع داشته باشن که باید استفاده نکنن من برشان همی توصیه را میکنم کوشش کنن در ابتدا در افطار از یک چیز نرم استفاده کنن باز بعدا خیر است اگر یک چیز استفاده کنن مشکل نداره واقعا خیلی سپاس دکتر صاحب که موضوعات بسیار مهم و کلیدی را به سمع همه ما رسیدین رساندین خوش آمدین بله دوستای عزیز بخش پیراپزشکی است خوشبختانه همکار همیشگی ما دکتر صاحب شیخ احمد غوریانفر متخصص جراحی ارتوپیدی و فیزیوتراپی در کنار ما هستند و در رابطه با یک موضوع بسیار مهم و کلیدی صحبت های می داشته باشیم مچ خوردگی بجلک پا را که شاید شما هم تجربه شده داشته باشین هم یک بار یا چندین بار در زندگی تجربه شده داریم یکی از مشکلات است که بیشتر شایع هست و در اثر دلایل مختلف میتونه رخ بده بخصوص به خانم ها زیادتر زمانی که بوتای کوری بلند را استفاده میکنن به این مشکل سر میخورن یا دچار میشن اینکه مچ خوردگی بجلک پا چقدر میتونه خطرناک باشه آیا تداوی داره یا نه این بخش بیننده باشین دکتر صاحب با ما شما معلومات میتن و عملا روی مدل کارام میکنن خیلی خوش آمدین دکتر صاحب وقتتان بخیر خوش باشین اول سلام احترامات خدمت بیننده های محترم و همکارای عزیز و نازنین ماه مبارک رمضان خدا کنه بخیر سپری شما امروز در مورد یک مشکل به نام مچ خوردگی بجلک پای گپ میزنیم که اصطلاح انگلیسیش یا تبابتش sprain and strain است که ما اسپرین خصوصا تردیداتی که در خود لگامنت ها یا پیای اون قدم هستن میرسه و استرین که هست یک تردیدی است که هم در خود لگامنت ها صدمه میرسه در مو پیا و هم در خود عضلاتی که اطراف خود قدم است در اینا صدمه میرسه که اینا صدمهش به نسبت به صدمه خفیف متوسط و شدید فرق میکنه در صدمات خفیفی طور است که یک تراما وارد میشه و این تراما سبب تشدید التهاب میشه و یک پوندیدگی و ایگه پار بله. شخص ایجاد میکنم
اما صدمات متوسط یا شدیدش تا پاره شدگی و خونریزی در نایه است که ما تصویرش داریم، انشاءالله باز در برنامه نشان میدیم. بله دکتر صاحب، در رابطه به این بگوین که بیشتر نزد کیها دیده میشه مچخوردگی بوجلک پا؟ آیا فقط نزد خانما دیده میشه یا دیگه کسام دچارش میشه؟ مچخوردگی بوجلک پا یک آفتی است که زیادتر از باعث صدمات ایجاد میشه، خصوصا در نزد سپورتمین هاست به جریان اجرای فوتبال، والیبال، مثلا راگبی، دیگر رقص بالیت به اینا هسته. و در نزد خانم هایی که بوتای کوری بلند میپشن، اشخاصی که اتفاقا نفهمیده پای خود از یک جای از زینه یا از یک جای عدم توازنشان برهم میخوره، یک دم پای تاو میخوره به طرف داخل یا به طرف بیرون، ایورژن میگیم ما، انورژن تدور پیدا میکنه و در اینجا فشار قسمی وارد میشه که یا مستقیم یا غیر مستقیم که همون لیگامنت ها یا پیا بیش از حد کش میشه، از تواناییش دیگه بلندتر است، باز صدمه ایجاد میشه. بله ممکن اسباب هم داشته باشه دکتر صاحب، زمانی که پای ما دچار مچخوردگی میشه کدام اسباب نزد یک شخص دیده میشه؟ زیادتر تروما هستن، صدمات یا ضربه مستقیم است، مثلا افتیدن یک شی بالای پای است، یا ترومای اکسیدنتال موتورسیکل و موتر است، دیگه پایین شدن از زینه و تاو خوردن یا تویستینگ فورس میگیم ما، قوه تداوری ایجاد میشه، اینو اسبابش میباشه زیادتر. بله و تظاهرات کلینیکیشان چگونه هست؟ این مریض ها زیادتر که میاین نظر به درجه یا دیگری که شدت ضربه وارد شده، نظر به این اعراض و علائم کلینیکشان فرق میکنه. بله. مثلا در اعراض و علائم کسایی که شدت ضربه کمتر بوده، یک پوندیدگی ایجاد شده در نهایت میباشه موجود و بعدا باز این میتونه که محدودیت حرکی باشه، حساسیت موضوعی در نهایت، مثلا چه قسم از وقتی که شما معاینه میکنین در اثنای معاینه کلینیکی، یک نقطه یا چندین نقطه بسیار دردناک است که مریض تحمل برای معاینه را نداره، نمیره. ما حساسیت موضوعی میگیم، حساسیت موضوعی بلند میداشته باشه، با حرکت دادن دردناک است و گاهی وقت در مرایل شدیدترش کبوتی در جلد نایه ایجاد میشه که خونریزی هایی که داده در خود داخل جلد و در داخل عضلات او ظاهر میشه و در بیرون به نام کبوتی یاد میشه و شکل شدیدش میتونه که خود پیا پاره شوه و شخص قادر به حرکت دادن قدم نباشه. بله و دکتر صاحب، بسیاری از دوستای ما یا هموطنان ما مشکلشان جدی نمیگیرن، قبل از اینکه اقدام به تداویش بکنن مثلا میرن پیش شکسته بند و میگن که همینجا که رفتم خوب میشم. پیشنهاد شما با او افراد چی هست؟ شکسته بند میتونه تاثیر مثبت داشته باشه در قسمت تداوی مچخوردگی بوجلک پای ما؟ متاسفانه که تعداد زیادی از هموطنان ما با مفکوره‌ای که دارن یا ذهنیتی که دارن شکسته بند جامل کمالات فکر میکنن، فکر میکنن که شکستگی‌ها رو تداوی میکنن، مچخوردگی ها رو تداوی میکنن و اکثرشان پیش از قبل از که به دکتر مراجعه کنن به شخص متخصصش میرن بر شکسته بند و شکسته بند برای اینا بدون از اینکه او بفهمه که آناتومی را بفهمه و بفهمه که خود امراض خوانده باشه بفهمه، حتی خیلی فشار میارن روی استخوانا و روی عضلات، پایش میگه پایتون برآمده و مریض وقتی که به دکتر مراجعه میکنه برای ازو تلقین شده که پایتو برآمده، دکتر برش میگه که یک مچخوردگی است، میگه نه برای من شکسته بند پایت برآمده. بله او رو به جایی کردم. اینا رو چی میکنه؟ یک جای کنده در زمین چخور است، پای اونجا میمونه، بالای ازو قدم خود بالا میشه، فشار میاره چون استخوانا با لیگامنت ها بسته است، او لیگامنت هم پاره است، یک صدا ایجاد میشه، او فکر میکنه که اینمی صدا به این بوده که استخوان از جای برآمده و پس به جای شده. این یک مشکل ایجاد میکنه که ترامای دیگه، یک دفعه خود تراما وارد شده، ترامای بعدی را وارد میکنن، سکند تراما را و این دیگه هم پروسه تراما یا ضربه یا صدمه را شدیدتر میسازن و نزد مریض التهاب بیشتر و
مشکلاتش زیادتر میشه. واقعا اینقدر درد تحمل میکنن، اما خیلی ساده و راحت پیش یک فیزیوتراپ مراجعه نمیکنن، تا اینکه با انجام دادن چند حرکت ساده خیلی زود ما خود ما شفا بتیم. و همچنان در پایان دکتر صابین، در رابطه به راه های تداوی مچ خوردگی بجلک پا بگوین که آیا تداوی داره؟ مطمئنا که داره. شامل چند بخش از تداویش؟ تداوی از این عموما مراحل ابتدایی یا ایمیدیت اینیشیال تریتمنت هستم که زیادتر مربوط هم مسلک ارتوپیدی میشه و هم مسلک فیزیوتراپی. در ابتدا اگر صدمه شدید نباشه و اعراض کلینیکی شدید نباشه معاینه میشم. اگر استیبیلیتی یا ثبات مفصل موجود باشه تنها یخ میمانیم، توته یخ. یخ یک خوبی داره که جریان التهاب کاهش میده، پوندیدگی را جلوگیری میکنه، درد کم میکنه، آنستزی میتن و جریان خون هم خوب میسازم. برای 20 دقیقه اول باید یخ مانده شود، برای یک روز یا دو روز تا سه روز. بعد از او یک بنداژ، کمپرس بنداژ پیچ داده میشه در پای، این یک کمی تثبیت میکنه و پای طرف که مصاب است او را یک کمی بلندتر قرار میتن نسبت به دیگه قسمت بدن که بازگشت وریدی خوب میشه. امی پوندیدگی و آماسی که ایجاد میشه ادیما این میشینه، این که خودش شش سبب میشه که درد کاهش پیدا کنم. و همچنان برای مریض اجازه میتن از ساعتهای اول، از 7 تا 6 ساعت بعد از تروما، که آسته آسته پنجه‌های خودم و مفاصلم آسته آسته به شکل اکتیف شور بتن، یعنی حرکت بتن. ما حرکات اکتیف داریم و حرکات پاسیف. حرکات اکتیفی است که خود مریض انجام میده، حرکات پاسیفی است که دکتر یا یک شخص فیزیوتراپ یا یک شخص دیگه اونا رو انجام میده. در 24 ساعت اول این می گپ است. بعد از 24 ساعت اول آهسته آهسته ما بنداژ پس میکنیم. تا 72 ساعت باید امی تداوی با یخ یا کولد پک میگیم یا کمپرس یخ مانده میشه. بعد از او باز اجازه نیست که کمپرس یخ شما بانیم. دیگه حرکات اضافه تر میشه، دواهای ضد درد، انالجزیکا و ما انسایدی میگیم، این دواها به خاطر کاهش درد و کاهش التهاب برش داده میشه. همچنان و حرکاتش، رنج حرکات یا دامنه حرکات بیشتر میکنیم. بله. بس خلاص. این مرحله متوسطش است. در مرحله اخیر اگر ضربه بسیار زیاد شدید باشه که پارگی خود لیگامنت ها یا خود عضلات ایجاد شده باشه، در اون صورت احتمال داره که بعد از یک سلسله معایناتی که ما پیش مریض میکنیم و تستایی رو که انجام میتیم، اگر شواهد بر این باشه که کندگی یا پاره شدگی باشه، جراحی کار داره. در مراحلی که شدیدترش است، صدمه شدید است و آسیب شدید است، به اونجا جراحی است. و بعد از جراحی هم و یا در مرحله متوسطش هم، بعد از جراحی هم ما امرای صدمات شدید امرای پی او پی یا پلاستر طرف تثبیت میکنیم برای 3 هفته تا 6 هفته. بعد از اون باز دوباره فیزیوتراپی شروع میشه. فیزیوتراپی شامل شارت ویو دیاترمی است، تنس است، اولتراساوند است که اینا التهاب کاهش میده و درد از بین میبره، اسپازم برطرف میکنه و مریض آهسته آهسته سر پای میشه و میتونه که بعد از اجازه بدیم که مریض بگرده با آسانچو میگرده. ابتدا بعد این می مراحل تداوی سبب میشه که پای پوندیدگی پیدا نکنه، درد دوامدار نشوه و مریض پس به حالت اولی خود دوباره فعالیت خود انجام داده بتونه. بله واقعا هم از راه های تداوی مچ خوردگی بجلک پا تا لحظات بعد دکتر صاحب عملا روی مریض کار میکنن، اما فعلا یک رفت و برگشت بسیار کوتاه داریم. دوباره برگشتیم دوستای عزیز، تشکر از این کارزور انتخاب کردین و بیننده برنامه خودتان اکسیژن هستین. همطور که یادآور شدیم دکتر صاحب قرار است که روی مریض ما عملا بعضی از حرکات را اجرا بکنن تا ای که مچخوردگی پایشان برطرف شود. دکتر صاحب آماده هستین؟ بفرمایید. سلام علیکم. خوب هستین؟ چی مشکل هستین؟ پایم تاب خورده. تاب خورده؟ میشه که جراب تانو بکشین. من پیش از اینکه حرکتها رو شروع کنم، اما تانو عزیز، اول میبینم مریض معاینه میکنم که چی مشکل است، چی اتفاق افتاده، چی رو ما میبینیم که بخاطر تشخیصش
اگر پای به این شکل تاو خورده باشه پوندیدگی در این قسمت از صدمه اینجا است. اگر پای به این شکل بیرون تاو خورده باشه پوندیدگی اینجا است، صدمه در لیگامنت ها یا پایه ای طرف است. این حال ما میبینیم کمی طرف پوندیده است، مریض از این طرف شکایت داره، معاینه میکنیم نقاطی را که ببینیم در کجا احساس است. همینجا درد است؟ بله. اینجا هم درد است؟ خب این قسمت بالای زیر لیگامنت های دلتوید درد احساس میشم و پوندیدگی هم دارم. فشار خوش. حالا ما تداوی را قبلا گفته بودیم که در مراحل ابتدایی چی میکنیم؟ به خاطر از اینکه مریض طرفش ما فعالیت فیزیکی یا وظیفویش پس اعاده کنیم، باید حرکات برش بدیم. حرکات تقویتی داریم و که به نام استرتنینگ اکسرسایز میگه و حرکات چی داریم؟ استرچینگ اکسرسایز، کششی داریم که شخیه ها را برطرف نکنیم. بله دکتر صاحب، قبل از اینکه حرکات اجرا بکنین گفتین به سه حالت از مریض ما زمانی که مچ خوردگی به جلک پای داره، یا میتونه عادی باشه یا متوسط یا شدید. چطور تشخیص بدیم که شدید است، متوسط است یا عادی؟ اگر پوندیدگی کم باشه و در وقت معاینه آنتریور دراور تست، پاستریور دراور تست موجود نباشه، تالار تل تستش زاویهش زیاد نباشه، ما میفهمیم که ساده است، یعنی ثبات مفصلی بر هم نخورده. بله. و در این تداوی ساده پیشنهاد میکنیم. فعلا اون مراحل شما تیر کردیم، تنها در مورد مرحله رسیده که فیزیوتراپی میکنیم. بله. و اکسرسایز میکنیم اینا هستم. و از این مریض ما که از پیششان یک سپرین ساده اتفاق افتاده که فعلا اینا دو هفته خود تیر کردن، حالا مرحله است که ما برش حرکات تقویتی میتیم تا پس همین قدم و همین پای وزن از اینا رو برداشته بتونم. ما اول شما ایتو میکنیم، پایتان فقط حرکت میتین خودتان، این ایره اکتیف موومنت میگم، یک تا 20 مرتبه این کارو میکنیم. باز پایتان این طرف میبرین، نه تاو نتین پایتان، آفرین آفرین، اما طرف آشه باز این نمیتور این کارو میکنین. پس دورانی حرکت میتین، این حرکت هاییست که خود مریض در خانه وظیفه داره انجام میده با کمک یک شخص دیگه. نه خودش، یک بالشت اینجا میمونه در زیر پایش و این قسمت باید آزاد باشه، این کار انجام میده. دیگه یک کمکی حرکت های بای فورس است یا با قوت است که پیشش اینیت یک رابر است، این رابر مخصوصی همی حرکت هاست، رابر استریچ میگه، این را برش اینجا بسته میکنیم به این شکل، میره مریض طرف خود کش میگیره و پای خود قوت میده. یعنی تو یک مقاومت ایجاد میکنه به خاطر تقویه اوتار و عضلات انقل قدم و ساق هست که باز بتونه وزنش رو برداشتن. دیگه شما این طرف مثل پیشتر باری اینو با قوت انجام میدیم. این یکش. دیگه به خاطر که بتونیم که این لیگامنت ها رو تقویهش بیشتر کنیم، این پایتان اینجا میاریم، یک قسمت را در اینجا بند میکنیم، این پای او طرف میبریم، یک نه تنها از اینجا نه تنها از اینجا حرکت میکنیم. آفرین. اینی حرکت ها برای تقویه لیگامنت های وحشی است. اگر بخوایم که لیگامنت های انسی را تقویه کنیم، این شکل با اون طرف یک فورس ایجاد میکنیم و اینجا میاییم. این شد. دیگه یکانه چیزی که بسیار زیاد مفید است برای از این، بر علاوه که شارت ویف دیاترمی میتیم، اولتراساون میتیم، تنس هست، مسل استیمولاتور است، مساژ هم برای بسیار فایده است. مساژ های سطحی است که به این شکل مالش میتیم خود مریض یا فیزیوتراپیست یا برای یکی از اعضای فامیلش میتیم. دیگه مساژ هایی است که عمیق تر است، به این شکل پیش میریم. خب این جریان خون تخویه میکنه و دیگه مرحله بعدیش این است که در اوائل یخ میمانیم، بعدها در هفته اول برش ترموتراپی یعنی حرارتی برش هدایت میتیم. مثلا پای در یک ظرفی در میمانیم، آب داغ اینجا میمانیم تا این قسمت بلند میره، در بین آب داغ مالش صورت میگیره، جریان خون خوب میشه، التهاب کاهش پیدا میکنه، پوندیدگی کم میشه. هر وقتی که پوندیدگی کم شده رفت، اجازه میتیم برای مریض گشتن با آساچو و بعد از مستقل. بله، حرکات تمام است. بله. خیلی سپاس دکتر صاحب، ممنونتان، خوش آمدین بسیار زیاد. خوش باشین، سلامت باشین، خدا کنه که مفید تموم شد. واقعا عالی بود.
دوستای عزیز، بریم اسرار سلامتی رو ببینیم. در رابطه با اسرار آرایش کردن بیش از حد براتون معلومات داده میشه. دوست داریم همیشه در مهمانی های رسمی و غیر رسمی، عروسی یا بیرون از منزل زیبا به نظر برسیم. کرم زدن، سرمه کشیدن، خط چشم های دنباله‌دار و لبسرینه های براق بخشی از آرایش ما خانم ها است. البته موارد بیشتری وجود دارد که میدانیم. گاهی نمیتوانیم تصور کنیم که چطور بدون استفاده از این لوازم از خانه بیرون برویم، چرا که به شدت به این لوازم وابسته هستیم. اما بهتر است کمی بیشتر در این مورد، یعنی خطرات آرایش کردن مدام بدانیم. در این برنامه ما قصد داریم تا در مورد آرایش کردن‌های مکرر در روز و اثرات منفی آن بر جلد بر شما بگوییم. چین و چروک پوست. وقتی لوازم آرایشی را به صورت می‌زنید، چربی طبیعی یعنی ویتامین و مواد معدنی مورد نیاز پوست شسته می‌شود. در نتیجه پوست شل و چروک شده و همین باعث می‌شود پیر به نظر برسید. جوش یا بخار. بدترین چیزی که بخارهای روی پوست را تغذیه می کند لوازم آرایشی است. لوازم آرایش برای رشد بخار و جوش فضا ایجاد می کند و از طرفی درمان بخارها اثراتی را روی پوست به جا می گذارند که زیبایی را کاهش می دهد. رنگ و رو رفتگی پوست. ممکن است از کرم و سرخی بسیار استفاده کنید، اما مصرف زیاد آن باعث رنگ و رو رفتگی می شود و کم کم جای رنگ طبیعی پوست را می گیرد. اختلالات پوستی. اگر به طور منظم از کرم ها و پودر ها استفاده می کنید، سدیم سلفایت موجود در آن دیواره های محافظتی پوست را تا 10% کاهش می دهد. پس اگر احساس التهاب و یا خارش و سرخ شدن و بخار کردید، نشانه واضح در توقف مصرف لوازم آرایشی است. آلرژی یا حساسیت پوستی. پاراون موجود در مواد آرایشی ریشه عفونت و حساسیت است. حتی مواد عطری به طور منفی با نور خورشید واکنش نشان می دهد و لکه های تیره روی پوست ایجاد می کند. سردردی. از لحاظ علمی ثابت شده که مواد کیمیایی موجود در محصولات کیمیایی سردردی ایجاد می کند. پوشانیدن صورت به خصوص پیشانی با کرم به طور ناگهانی احتمال میگرن، گیچی، حالت تهوع و استفراغ را بالا میبرد که خستگی و ضعف را در پی دارد. در واقع بوی لوازم آرایشی باعث سردردی می شود. پف زیر چشم. اطراف چشم نسبت به مواد کیمیایی زودتر واکنش نشان می دهد. هیچ کسی تیرگی های زیر چشم را دوست ندارد. مطالعات نشان داده علاوه بر خواب نامنظم، مواد آرایشی نقش مهمی در پف زیر چشم دارد که پوشانیدن آن با آرایش باعث تشدید آن می شود. سرطان. یکی از نتایج مهلک به دست آمده در استفاده لوازم آرایشی بیماری های کشنده ای مثل سرطان است. برای اینکه لوازم آرایشی ضد آب درست کنند، مجبور به استفاده بیشتری از مواد کیمیایی هستند که این مواد ترکیبی در لوازم آرایشی باعث ایجاد سرطان سینه، سرطان پوست و سرطان خون می گردد. پس از آنجایی که آرایش کردن بخش مهم در زندگی ما است، اما برای صحتمندی بیشتر پوست و صورت باید از استفاده مکرر آن جلوگیری کنیم. سپاسگزاری میکنم از همراهی یک و یک دوستای بسیار خوبم که هر هفته با ما همکار هستین، هر هفته موضوعات و مشکلاتتان را با ما در میان میگذارین. اگر میخواین این همکاری ها ادامه پیدا بکنه، به شماره واتساپ با ما پیام بگذارین. 0745-500-335 یگانه راه ارتباطی شما با ما هست و بقیه برنامه های شبکه جهانی آرزو را حتما و حتما بیننده باشین. دوستایی که میگن ما برنامه اکسیژن را فرزند اثر کاروبار که داشتیم نتونستیم بیننده باشیم، خیلی راحت میتونین سر بزنین با یوتیوب آرزو، لایک و شیر و سابسکرایب را فراموش نکنین. بله هموطنان عزیزم، این هفته برنامه اکسیژن به پایان رسید. تشکری میکنم از حمایت های همیشگیتان، از اینکه تا آخرین لحظات برنامه با حوصله مندی برنامه را بیننده بودین. تا هفته بعدی و برنامه بعدی شما را به خداوند بزرگ و مهربان امانت میسپارم. مواظبتان باشین، طاعات عبادتتان قبول باشه. خدا نگهدار.